خب دوستان من ادامه میدم. سال 1896 ترور شد ناصرالدین شاه و این یک اقدام منفرد نبود، بلکه این نمادی بود از اون خشمی که بعدها میخواست آزاد بشه در قالب یک جنبش انقلابی. این حمله و این ترور نماد تشدید تنش بین حکومت عقب افتاده استبدادی و تمناهای به حق انقلابی اجتماعی ایران بود برای جستجوی آزادی و عدالت. بنابراین یک اتفاق منفرد که نیست، مثلا این یک نماد بزرگ. این موضوع به معنای تغییر یک پادشاه که اصلا بحثمون هم این نبوده که یه پادشاه الان عوض میشه ایران اسلام میشه، نه به هیچ وجه. نه ترور کننده همچین توهمی داشته، نه اصلا اینجوری مسائل تاریخی جلو میرن. یعنی با ترور شاه و جایگزین شدنش توسط آقای مظفرالدین شاه بیمار که پسرشه قرار نیست اتفاق خاصی بیفته، بلکه اون چیزی که نهایتاً مردم در جستجوی اون هستن بهبود کارآمدی اقتصادی، عدالت اجتماعی و آزادی هستش و این ادامه داره و در این بخش اون شورش ها به یک انقلاب میرسه. نه حتی اقدام از سوی رهبران اصلاحگر. میدونیم اطراف شاهان یه سری آدمای اصلاح طلب هم بودند، بعضن اینا حتی نخست وزیر میشدن، بعضن قانون اساسی پیشنهاد میدادن، افرادی که نخست وزیر یا مقربین شاه بودن. چرا کار جلو نمی رفت؟ به خاطر اینکه با اصل و اساس منافع قدرت‌های موجود که شاه باشه، روحانیت باشه و درباریون باشه با این در تضاد بود. یه مقدار می اومد جلو طرف، بعد یهو تبعیدش میکردن. از این افراد زیاده. اگه بخوام برم این شخصیتایی رو که کنار شاهان بودن و اصلاح طلب، مثلا خود ناصرالدین شاه میفهمید، یا دیوانه که نبود، میفهمید، میرفت سفر فرنگ میومد، ما خودمون هیچی نیستیم، اونا چقدر جلو رفتن. بعد مثلا خودش مثلا حتی میومد به کسی میگفت آقا بلند شو برو اصلاحات کن، من دیگه باتم و اینا. بعد طرف جوگیر میشه میرفت اصلاحات میکرد. خب بعد چند نفر میومدن اعلی حضرت چین و چنان زیر آبش خود شاه میزه. چرا این اتفاقا میافتاد؟ آیا شاه به اون معنی متنفر بوده از نه؟ چه همه دوست دارن اون زیر حکومتشون وضعیت رو به رشد باشه، ولی با منافعشون و با راحتیشون در تضاده. و اینجا میگه که اون اصلاحات کم و کندی که انجام میشد، یا یه کسی پیدا میشد خیلی جدی بود بعد زیر آبش میزدن تبعیدش میکردن، با این هم دیگه جامعه نمیتونست ادامه بده. چه اتفاقی افتاد در بستر این شورش ها؟ یک اتفاق بزرگ افتاد که کلید انقلاب زد. اونم توسری خوردن روسیه است از ژاپن و انقلاب 1905 روسیه. گفتیم شمال ایران تحت نفوذ روسیه بود و روسیه با چنبره قوای مزدور غزا جنبش‌های مردمی رو سرکوب میکرد. چه کار باید میکردن این مردم که آزاد بشن؟ اولا که مثل شرایط الان ایران چجوری باید مردم خودشون آزاد کنن؟ خب تو ضعفن، ولی میتونه بازی صفحه شطرنج میتونه جابجا بشه، هم از نظر واقعی که نیروی سرکوب کند بشه، هم از نظر روحیه که حریف رو ببینی که داداش بزرگش تو سری خورده. این اتفاق میفته. یه اتفاق کناری هم میفته که اینو تشدید میکنه. اون چیه؟ طمع انگلستان. انگلستان میگه من تا حالا دندون رو جیگر گذاشتم چون این روسیه اون بالا ایران رو چنبره زده. حالا که تو خود روسیه 1905 انقلاب شده، ایده بدی نیست که خود این توازن و قدرت یه حالی بهش بدم. انگلستان تمام قد میره پشت سر این که در ایران انقلاب بشه و شما میبینی که اثر این دو عامل تعیین کننده است. یعنی اگه به من بگی اگه اینا نبود من میگفتم مثلا انقلابی در کار نبود. جوکه. یعنی انقلاب مشروطه اگه این دوتا رو ازش بگیری برو تو 100 سال تغییری به نظر من هیچ تغییری ایجاد نمیشه. یعنی اون کسی که استیلای اصلی رو داره روسیه تضعیف میشه، اون کسی که طمعش رو داره استیلای خودش رو اضافه کنه به یه سری نیروها فشار میذاره، تامین مالی میکنه، کمک میکنه و اینا که کار انجام بشه. پس بعد از اون شورش ها وقتی میخواد تبدیل به یک مسئله تمام کننده و جنبش بشه، این اون اتفاقی که داره میفته. برای به راه انداختن روند انقلاب رویدادهای خارجی به یاری انقلابیون میآید. انقلاب روسیه در سال 1905 و تسلیم خفت‌آمیز نیروهای تزار به ژاپنی‌ها در بندر آرتور تأثیر عمیقی بر ایران می‌گذارد، جایی که ایرانیان به وسواس استیلای روس و تهدید روس درمانده شده بودند.
با شروع این که مردم یک صدایی پیدا میکنن، روزنامه‌ها و اشعار طنز گسترش پیدا میکنن. به محض اینکه استیلای روسیه ضعیف میشه، در اون کشور یک تحولاتی هست و تحقیر میشه، اینور آزادیخواهان هم از نظر سرکوب کنتر میشه، هم از نظر روحیه اینا تقویت میشن. یه عامل اضافه، بریتانیایی ها با خوشحالی مشغول چی میشن؟ تشویق و امکان عمل بیشتر به مخالفین حکومت وابسته به روسیه میشن، با این امید و آرزو که استیلای رقیب روسی رو محدود بکنن. بنابراین مثل همیشه، مثل تمام این اتاقایی که من تو این 3 سال گذاشتم، بازی قدرت یه 2 تا 4 تا و شطرنج به غایت منطقیه. به غایت منطقی، یعنی هیچ کدوم از این بازیگرا یه اتفاق عجیب و غریبی رو رقم نمیزنن. روسیه تا وقتی قدرت داره میمونه. حتی شما نگاه کن به شاه، یک شاه بیمار میاد، مظفرالدین شاه، که اینا موفق به انقلاب میشن. این مقایسه بکن با آخرای سلطنت پهلوی که شاه سرطان داشت و روحیه‌شو باخته بود. یه شاهی هم بود که چمدونش دستش بود دیگه، مصدق بلند میشد بریم عراق، او یکی بلند میشد بریم مثلا مصر فرار کنیم دیگه. یعنی باید شخصیت دیکتاتور هم یک شخصیت ضعیفی باشه، چون انقلاب مشروطه نسبتا موج اولش که خشونت خاصی توش نیست، خشونت‌هایی هست ولی مسلحانه نیست، با یک سری کارهای مدنی پیروز میشه. چرا همچین اتفاقی میفته؟ ترکیب این شرایطی که گفتم، یک شاهی که 50 سال توی این کشور، ناصرالدین شاه، قدرت داشته، میخشو کوبیده، نیروهاشو چیده، این از بین میره، یه پسر مریضش میاد که اون وسط حالا بحثی جنگ قدرت‌های اون الیت در اون حکومتی باید بازارایی به صفحه باید دوباره شخم بخوره دیگه. شاه جایی اومده میخواد نیروها رو بچینه، خود اونا هم با هم دعوا دارن، پس پوزیسیون که حکومت باشه تضعیف میشه، رأسش یه آدم ضعیف و بیمار میاد، کشوری که پشتشه درگیر انقلاب داخل خودش میشه، یه کشور دیگه هم به طمع این که قدرت خودش رو بیشتر بکنه، به اون الیتی که معمولا وابسته به روسیه بیشتر بودن، اونایی که قدرت داشتن، میخواد اینا رو به سمت به نفع خودش صفحه شطرنج رو تغییر بده. مجموع ایناست، به اینا میگن شرایط ابر ساختاری. یعنی انقلاب، دیدی یه عده میگن انقلاب ها میشوند، کسی انقلاب نمیکنه. اگر منظورشون به اینه راست میگن، یعنی تا شرایط ابر ساختاری عوض نشه شما نمیتونی انقلاب بکنی. همون چگوارایی که توی کوبا اون کارو میکنه، میره یه کشور دیگه، میره اونجا میکشنش خیلی سریع. شرایط ابرساختاری باید مهیا باشه. اگه مهیا نباشه، شما چگوارای زمان که باشین میرن شما رو به راحتی حذف میکنن. این اتفاقها به یک باره همه با هم میفته و اینه که باعث میشه بریم جلو. اینا رو باید تو ذهنمون داشته باشیم. بعضی وقتا تو شرایط امروز ایران که خیلی شرایط نکبتی، افراد دلگیر میشن. لزوما نباید دلگیر بشید. ببینید عناصر انقلاب‌های مختلف رو بذارید کنار هم، میبینی که باید وقتش بشه. مردم میخوان، به نظر من از زمان قاجار هم 10 بار بیشتر میخوان. شرایط ابرساختاری مهیا نیست. الان به اینجا نگاه میکنی میبینی که سازماندهی دارن، کمک خارجی توپل محکم دارن و شاهش هم شاه ضعیفیه. خیلی مسائلی کنار هم اتفاق میفته که این مسئله شدنی میشه، وگرنه همین نیروها توی وضعیت سیاسی دیگه هرگز نمیتونن به جایی برسن. پس از به تخت نشستن مظفرالدین شاه در سال 1896، این شاه تا 1907 در قدرت باقی ماند. او که به خوبی برای مواجهه با خواسته‌های مردمش آماده نیست، بیشتر به 2 موضوع مشغولیت دارد: آرام کردن شورش‌های ارتش به دلیل عدم توان پرداخت به موقع حقوق دستمزد و تأمین سفرهای شخصیش به اروپا برای آب درمانی که 3 بار سفر میکنه. این دغدغه اصلی شاه اینه. شاه مریضه. دغدغه اصلیش اینه که بره اروپا و همین ساختاری که حفظش میکنه، قدرت ارتش نظامی که حفظش میکنه، اینا رو سیر کنه. پول نداره. آمادگی به اون معنی هم که بیاد شورش مردم مهار بکنه، این شخص اصلا حالش هم نداره. جلوتر میبینی که خیلی وقتا درباریان میخوان برای اینکه اون بیماریش عود نکنه، سکته نزنه، و اینا اصلا بهش نمیگن. برای پوشش هزینه‌های قابل توجه این درمان‌ها به توصیه پزشکان، نخست وزیر امین‌السلطان خواست تا به طور مخفیانه 2 وام از روس‌ها بگیرد. در اتاق قبلی که بحث‌های اقتصادی رو خیلی مفصل وارد شدم، دیدید که این وام‌ها چه ننگی بودن، این امتیازاتی که به خارجی‌ها میدادن چه ننگی بودن و چه خشمی از مردم رو برافروخته می‌کردن.
پس اینجا که میگه مخفیانه میخواست تو تا وام بگیره که زیادی وقت اتفاقی تو کشور نیفته. خب امین سلطان هم که نخست وزیر وقت زمان ناصرالدین شاه، زمانی که ناصرالدین شاه رو ترور میکنن، این آقای امین سلطان با روس و انگلیس و اینا میشینه مشورت میکنه و میگن همین مظفر باید بیاد. پس ایشون هم با هماهنگی خارجی‌ها همین شاه بیمار رو تصمیم میگیرن که بیاره سر کار و اولین پروژهش هم این میشه که دو تا وام بگیریم. امین سلطان از سال 1885 تا 1890 سالها به اون معنی مهم نیست، مفهوم مهمه، نه اسم آدما مهمه نه سالها. یک مفهومی رسوب میکنه، اون مفهوم مهمه. امین سلطان که از سال 1885 تا 1896 در دوره شاه قبلی نخست وزیر بود، به خاطر اعطای امتیاز توتون و تنباکو سابقه بدی در ذهن مردم داشت. مظفرالدین شاه او را در سال 1898 دوباره به دولت فراخواند تا خزانه دولت را نجات دهد. پس از بازگشتش از اولین سفر خود به اروپا، او به امین السلطان لقب اتابک اعظم، اتابک بعضی وقتا میگن پدر یا مثلا اون فرد بزرگ جمع، این لقب رو بهش داد. دلیلش هم این بود که خب مخالفین زیاد بودن، شاه عوض شده و الیت در حکومتی میخواد چینشش دوباره انجام بشه، این آقا رو برمیکشه بهش یه لقب بزرگ و دهن پرکن میده که دیگه بدونن آقا این اینجا محکمه، زیرابشو زیاد نزنید. وام‌های روسیه در ایران محبوب نبود، زیرا درآمدهای گمرکی از شمال ایران به عنوان وثیقه بازپرداخت آنها در نظر گرفته میشد. ممکنه بگی چرا این بحثا رو میکنی، یه بار از کشاورزی صحبت میکنی، یه بار از گمرک. دلیلش اینه که درآمدهای دولت همینا بوده. یعنی یکیش واردات و صادرات بود و گمرکی که روش می‌بستن، مالیات بوده، فروختن کشور بوده، همین امتیازها 50 سال مثلا فلان امتیاز مثلا بدیم به یه آدم و دیگه آخرش هم واقعا پول نقد در قالب وام بگیریم. درآمد دیگه نبوده به اون معنی. بنابراین می‌بینی که خارجی‌ها دست می‌ذارن رو گل کار. گل کار چی بوده؟ راحت بریم بشینیم سر مرزا و اینا، درآمد گمرک‌ها رو ما جمع بکنیم. بنابراین اینی که وقتی وام میگیرن گمرکشون، اون وقت که نفتی هنوز اینجا نیومده تو بازی، رو همینا مجبورن دست بذارن. جلوتر نفت کشف میشه، واویلا میشه، بدبخت میشیم. یعنی استفاده درستی که ازش نمیشه تو کشورهای جهان سوم، باعث سرکوب و توپل شدن اون چماق به دست میشه. در حالی که در جنوب نتوانستن این کار. چرا در جنوب روسیه نتونست وارد شه؟ برای که جنوب دست بریتانیا بود. روسیه وقتی وام میداد فقط میتونست گمرک‌های شمال رو در اختیار بگیره که به عنوان وثیقه وام باشه. جنوب دست بریتانیاست. برای گروه دوم یعنی بریتانیا، بدهکاری به روس‌ها ایران را تحت سلطه بیشتر روس‌ها قرار میداد. بنابراین به شدت مخالف بودند. شاهان قاجار بین دو نیرو همیشه مثل یویو میرفتن میومدن. روسیه میگفت پول میخوای بیا پیش عموت، کشور رو میفروشی، گمرک‌ها رو 700 سال میدی به من، 700 رو برای اغراق میگم و شوخی. انگلیس میگه آی بابا این که بدهکار اینا شده بیشتر گوشش رو دستشونه، میگه اصلا بیا پیش خودم. بنابراین زمانی که یکیشون وام میگه، اون یکی میگه منم میخوام. همچنین علمای دینی به طور مخفیانه با دادن پول برخی از اوقات ترغیب میشدن تا چیکار کنن؟ در سیاست ایران اثرگذار بشن. یعنی چی؟ انگلیسی‌ها میفهمیدن شاه رفته از روسیه وام گرفته، یه پولی میدی دست یه آخوندی، میره رو منبر میگه این نخست وزیر چیزه، کافره، کاری داره این مسائل. از نقش روحانیون اینا پژوهش دانشگاه کمبریج خودش، دانشگاه دوم سوم یا اول انگلستان یا دومه، آخرین بار چک نکردم، فکر کنم آکسفورد و کمبریج دیگه دانشگاه اصلیشون. خب این برای اون دانشگاه خیلی ننگالوده دیگه. میگه ما میرفتیم فتنه میکردیم، پول میدادیم به آخوندا. اینو کسروی هم توضیح میده. حالا کسروی که یک منبعه، این پژوهشه، پول میدادن به آخوندا، آخونده میرفت رو منبر حسب اون پروژه بریتانیا حرکت میزد تو اقتصاد، توی سیاست، تو اقتصاد، مسائل مختلف. اینجا که امین السلطان نخست وزیر میره از روسیه وام میگیره، انگلیسی‌ها زحمتی که میکشن پول میدن به یه آخوندی، میره رو منبر میگه امین السلطان چیه؟ مزدور بیگانه است. در سپتامبر 1903 هنگامی که دولت وام‌های خود را پی در پی خرج کرده بود و روس‌ها و بریتانیا هر کدام فشار می‌آوردند که از آنها وام بیشتری گرفته می‌شود، فتوای تکفیر امین السلطان بر منبری منتشر شد. ببخشید، سند امضاش اومد بیرون. این سند که به امضای مراجع بزرگ نجف و کربلا رسیده بود، جعلی به نظر می رسید، اما اثرش آنی بود. امین السلطان به سرعت توسط رقیب اصلی خود جایگزین شد، عین الدوله، که شاهزاده متکبر بود. این امین السلطان خودش یه حالت پدرش و ایناش وابسته به قاجار نبودن.
اینا نوکر بودن. ببین دو تا دسته افراد کنار شاه. شاه میدونه خب نوکر شاه باید باشی. شما در برابر گفتمان پادشاهی چه پوزیشنی میتونی داشته باشی؟ نوچه و نوکر. اولا همینجوری هم بود، افتخار میکردن به نوچه بودن و نوکر بودن. یه دستشون اینایی بودن که توی این قسمت دیوانی، یعنی مثلا مدیریت املاک، مستقلات، این آقا امین سلطان از این دست بود. یه دونه توطئه درست کرد انگلیس کنار کار، گفتن کافره، زیرا بشه زدن. ولی این یکی که اومد جاش، این از خانواده قاجاره، به نام همین آقای عین الدوله. ببین اسمار رو نمیخواد حفظ بکنید، یه منطقیه، اون منطقش مهمه. بنابراین سمت استبدادیون یا نوچه ها هستی یا از وابستگان به خاندان سلطنتی هستی. الان یه نوچه میره کنار با دسیسه انگلیس، یکی از شاهزادگان که آدم بسیار بیرحم و زمختی هم هست، میتونید عکساشون هم نگاه بکنید، به نام عین الدوله، اینو میذارن جاش. این هم یه مقداری چیز میکنه دیگه، برای خودش بدقلقی میکنه و میبینید از دیدگاه مردم، به ویژه تاجران، همه چیز در اقتصاد اشتباه پیش میرفت. مدیریت گمرکات به طور کامل تحت کنترل مقامات بلژیکی بود. گمرکا رو گذاشته بودن وثیقه وام ها، خودشون که ارزه نداشتن، گفتن این مقام بلژیکی تحت نفوذ روسیه بیاد کار کنه. اینم کاری کرده بود که وضعیت واردات و صادرات که یکی از مهمترین درآمدهای کشور بود، به شدت برای روسیه سودآور بود و برای تاجرها و تولید کنندگان خودمون خیلی وضع بدی درست شده بود. در رأس آنها ژوزف نوز که قول داده بود سیستم مالی را مدرن می‌کند، وزیر دارایی و پست شده بود و نقش عمده‌ای در دولت داشت. تاجران ایرانی اعتقاد پیدا کرده بودند که تعرفه‌های گمرکی بیش از حد به نفع روس هاست. آقا باشه، ما میدونیم باید به نفع روس ها باشه همه چی، ولی اینقدر دیگه بیش از حد مسائل به نفع روس ها بود. نارضایتی ها در اوایل سال 1905 افزایش یافت. 1905 همون سال طلاییه که تو روسیه هم انقلاب میشه و برهم کنش این اتفاقا هستش. پیامدهای شکست ارتش تزار توسط ژاپنی‌ها و مشکلاتی که پس از آنها به وجود آمد تا تهران پیامدهایش احساس شد، جایی که قیمت‌ها در ایران رو به افزایش گذاشت. در بعضی از شهرها قیمت شکر 30% و گندم 90% افزایش قیمت داشتند. خب ما بیشترین تجارتمون با روسیه بود، اصلا ما کاملا در استیلای روسیه بودیم، درست شد. حالا اونا وارد جنگ و قحطی و بدبختی شدن. اولین جایی که مک میزنن کجاست؟ ایران. ایران هم چی میشه؟ مسائل قیمت‌ها اوج میگیره. خب ما از قبل تو اتاق قبلی 5 ساعت صحبت کردیم که چقدر وضع فاجعه بار بود. حالا رو اون فاجعه دبل کنیم قیمت‌ها رو. اصلا در عین حال شاه بمیره، یه شاه ضعیف بیاد، در عین حال همون نیروی قدر قدرت چی بشه؟ بره تو کشور خودش گرفتار یه سری اغتشاشات باشه. این وضعیتی که درست میشه 1905. این مسائل همزمان شد با عید نوروز و عزای مراسم عاشورا و نوروز، اینا با هم همزمان میشن. همون موقعی که این اتفاقا هم در جهان داره میفته، یک حالت جو خاصی بر مردم حاکم میشه. این جو اضافه شد بر اون وضعیت قبلی که توسط شایعه سوم. خب بعد اینجا شاه هم احتیاج شده کرد بره اروپا، سفر فرنگ برای مسائل بیماریش و اینا. اینقدر ترسیده بود که آقا من میخوام برم مشهد، خالی بندی میخواد بره فرنگا، جرئت نداره بگه دارم میرم فرنگ، چون مردم وقتی اسم سفر فرنگ میاد این آتیش میگیرن. دوباره میخوای کشور رو بفروشی بری سفر خرج کنی بیای. خاطره ناصرالدین شاه کم بود. اینجا شاه میگه میخوام برم مشهد، جرئت نمیکنه بگه. کمی بعد از عزیمت شاه اعتراضات به نوز متمرکز شد.